در رابطه با حضرت معصومه سلام الله علیها روایت زیاد نداریم، روایت کمی رسیده، اما همون اندک روایاتی که رسیده فوق‌العاده است. من فقط یه روایتشو که همتون شنیدید، اما تقاضا میکنم با هم مرور بکنیم، زود ازش رد نشید اون روایت رو. من همون روایت رو عرض میکنم، مقام حضرت معصومه رو ببینیم به چه صورت. روایت از امام صادقه. امام صادق علیه السلام یه جمعی از اهالی ری، همین شهر ری خودمون، حالا اون زمان تهران هنوز نبود دیگه، ری بود، خدمت امام صادق رسیدن. حضرت خوش آمد بهشون گفت، بعد فرمود که ان لله حرما و هو مکه، خدا حرمی داره که مکه است، ولی رسول الله حرما و هو المدینه، ولی امیر المؤمنین حرما و هو الکوفه، امیر المؤمنین حرمی داره که کوفه است. اون موقع هنوز نجف تشکیل نشده بود. میدونید زمان امام صادق هنوز شهری به نام نجف نبود. نجف رو بهش میگفتن زهرالکوفه، پشت کوفه، یه قبرستان بود، گفتن پشت کوفه، زهرالکوفه بهش میگفتن، کوفه آباد بود. ولی امیر المؤمنین حرما و هو الکوفه و ان لنا حرما و هو قم، ما اهل بیت هممون حرممون قمه، همه ما اهل بیت حرممون قمه. بلا فاصله بعد از این جمله که امام صادق فرمود حرم ما اهل بیت قمه، یه جمله دیگری گفتن که معلوم میشه برای چی حرم همه اهل بیت قمه. چون بلا فاصله بعد از این که فرمود حرم ما اهل بیت قمه، فرمود ستدفن فیها امرأة من ولدی اسمها فاطمه، به زودی یکی از فرزندان من در اونجا دفن میشه، اسمش فاطمه است، همون فاطمه معصومه. نشون میده که این که حرم اهل بیت قمه به خاطر حضرت معصومه است. اما چرا؟ حالا این چراش باشه که چرا حرم همه اهل بیت به واسطه حضرت معصومه شده قم. ستدفن فیها امرأة من ولدی اسمها فاطمه تدخل به شفاعتها شیعتون الجنه به اجمعهم، تمام شیعیان ما جمیعا با شفاعت او میرن بهشت. تدخل به شفاعتها صلوات الله و سلامه شیعتون الجنه به اجمعهم، شفاعت عجیبیه. اینا چرا حرم همه اهل بیت قمه؟ چرا شفاعت حضرت معصومه شامل تمام شیعیان میشه؟ این شفاعت عجیب و غریب از کجا اومده؟ اینا هستش که نکته های این روایت. ببینید من سعی میکنم تا جایی که میتونم مختصر عرض بکنم خدمتتون. اولا این که امام صادق بفرمایید خدا حرمی داره که مکه است، مگه خدا یه جای خاص داره؟ خدا که همه جا هست. یعنی چی؟ خب اجمالا همه من و شما میدونیم که بله خداوند متعال همه جا حاضر و ناظره، جای خاص نداره، اشراف بر کون و مکان داره. نه خدا، اولیاء خدا، خلیفه های خدا، جانشینان خدا که مظهر اسماء و صفات خدا هستن، به اذن الله اونام اشراف دارن بر همه جا، اونام اشراف بر همه جا دارن. شخصی به نام موسی بن سیار میگه من با امام رضا بودم اولی که وارد خراسان شد، تازه وارد شده بود. رسیدیم به توس. حالا مسیر چجوری بوده؟ به دروازه های توس که رسیدیم صدای شیون و گریه بلند شد، دیدیم که یه جمعی دارن تشییع جنازه میکنن. امام رضا علیه السلام به محض اینکه این تشییع رو دید از مرکب پیاده شد، سریع رفت زیر این جنازه. این موسی بن سیار میگه من تعجب کردم، آقا اولین بارشه که اومده، مگه اینو میشناسه؟ اینجوری یه مرتبه رفت زیر جنازه برای تشییع. یه مدت با جمع تشییع کننده بود، بعد کنار آمد. یه چند لحظه گذشت، اون فرد رو که از دنیا رفته بود متوفا رو رسوندن به کنار قبر که دیگه میخواستن وارد قبر بکنن. میگه دیدم باز امام رضا علیه السلام جمعیت رو شکافت، سریع رفت کنار این میت، خودشو چسبون بهش، دستشو گذاشت رو سینه این میت. نترس، دیگه از این به بعد ترسی بر تو نیست، دیگه از این به بعد ترسی بر تو نیست. و بعد اومد کنار. موسی بن سیار میگه من از آقا پرسیدم که آقا شما اولین بارتون بود که اومدید اینجا، این شخصو که نمیشناختید که، اگه میشناختیدش اینجوری تشریح کردید؟ امام رضا فرمود اولا این رو بدون، هر مؤمنی که از دنیا میره، اونایی که به تشییعش میان تمام گناهانشون بخشیده میشه.
که یوم ولدته امه، مثل روزی که از مادر زایده شده. اونایی که به تشییع یک مؤمنی میرن. بعد حضرت فرمود که این که گفتی مگه اینو از قبل میشناختی؟ مگه نمیدونی تمام اعمال شیعیان ما صبح و شام بر ما عرضه میشه، اشراف به همشون داریم. اگر گناهی خطایی از شیعی از ما سر بزنه، از خدا میخوایم که خدای ببخشه او رو، و اگر کار خیری ازش سر بزنه، از خدا میخوایم که خدای پاداش بهش بده و خدا رو شکر بکنیم. ما زیر نظر اهل بیتیم، جزء اعتقادات ماست. یه شخصی اومد به امام رضا گفت آقا برای من و زن و بچه‌م اگه میشه دعا کنی، برای خانواده‌ام. این تو اصول کافیه روایت. امام رضا فرمود اولست و افعل، من این کارو نمیکنم. اون طرف یه وقت تعجب کرد که یعنی من همش تو چشم امام رضا هستم، منو دعا میکنه که امام رضا میگه من این کارو نمیکنم. یه وقت تعجب کرد. امام رضا فرمود که مگه قرآن نخوندی که تو قرآن خدا میفرماید قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، اعمالی که انجام میدید زیر نظر خدا، رسول و مؤمنین، یعنی اهل بیته. دائم شما زیر چشم ما هستید. درسته که خدا و اولیاء خدا به اذن خدا به همه عالم و آدم اشراف دارن، اما یه جاهای خاصی تو زمین هست که خدا و اولیاء خدا به اون جاها عنایت خاص دارن. یه جلوه خاصی خدا اونجا کرده. خدا تو مکه، تو مسجد الحرام، اینجا جلوه خاص داره، رحمت خاص داره. حالا این مسجد الحرام رابطش با عالم بالا چی هست اصلا بحث ما نیست. این مسجد الحرام بی خودی اینجا کعبه بنا نهاده نشده. این 4 ستون کعبه که اینجاست تناسب داره با بیت المعمور تو آسمان 4م و تناسب داره با 4 پایه عرش تو آسمان 7م. خدا اینجا جلوه خاص داره، لذا فرمود حرم خدا اینجاست. یعنی عنایتی داره، یه جلوه خاص، یه رحمت خاص تو اینجا هست. رسول خدا با اینکه همه جا اشراف داره، اما اونجایی که جسم مطهرش دفن شده تو مدینه، اونجا باز یه عنایتی داره، اونجا یه عنایت خاص داره. امیرالمومنین تو نجف، همینجا که جسم مطهرش هست، عنایت خاص داره. سید الشهدا علیه السلام کربلا عنایت خاصی داره، اونجا که جسمش هست. لذا به من و شما گفتن که زیارت از نزدیک برید، با اینکه از دورم سلام بدید بهشون میرسه، اما زیارت از نزدیک یه چیزی دیگه است، چون اونجا یه عنایت خاص هست، اونجا یه عنایت خاصه. از این جهت به ما گفتن که مکانهایی هست که این مکانها عنایت خاص روشه. بله زیارت از دور هم سلام میرسه، اما از نزدیک یه چیزی دیگه است. اصلا راجع به پدر و مادر، حالا اولیاء خدا که بماند، گفتن آقا حتما سر قبر پدر و مادرتون برید بشینید دعا کنید که دعاتون اونا آمین بگن، پدر و مادراتون آمین بگن. اونجا دعا بعضی از خوبان چله میدادن، میگفتن اگه گره افتاده به کارتون 40 هفته، حالا یا شب جمعه یا صبح جمعه، برید سر قبر پدر یا مادرتون 40 هفته برید اونجا بشینید، فاتحه، دعا، چیزی، اون وقت دعا کنید که پدر و مادرم براتون دعا کنن. بسیاری گیر و گرفتاریاشون اینجوری برطرف میشد، به صورت جهشی سریع و سیر برطرف میشد. خب وقتی پدر و مادر آدم کنار قبرشون بره، اونجا عنایت خاص دارن، وقت اولیاء خدا دیگه چی که دستشون بازتره، اونا دیگه چه خبر؟ از این جهت هستش که امام صادق فرمود خدا حرمی داره در مکه، رسول خدا حرمی داره در مدینه، اینجا یه عنایت خاصه. امیرالمومنین حرمش کوفه است. بعد اون جمله رو فرمود و ان لنا حرما و هو قوم، اما حرم همه ما اهل بیت قومه، همه ما اهل بیت قومه. اینجا مرکز مقاومت است.